شاید فکر کنی برای رستورانداری موفق اگر فقط ما آشپزی بلد باشیم کافیه. منم یه روزی اینطوری فکر میکردم، اما فهمیدم که مهمتر از آشپزی و رستورانداری یه چیزی مهمترم هست و اون ملکی که میگیری و نحوه قراردادی که میبندی. اگه یه روزی یه کسی پیدا میشد این موضوع رو با من به اشتراک میذاشت و به من یاد میداد، شاید من یک همچین تجربه ای رو نمی‌کردم. بعد از کلی تلاش، غذای خوب دادن دست مردم، برند ساختن، جا انداختن برند و مشتری جذب کردن، اتفاقی که افتاد صاحب ملک من اومد گفت آقا جان کسب و کارتو متوقف کن و ما مجبور شدیم متوقف کنیم و الان بعد از 4 ماه که اومدم سر میزنم به آشپزخونه، این وضعیت آشپزخونه است. بعد از کلی تجربه رستورانداری فهمیدم که قرارداد بستن خیلی مهمه. اینی که یک رستوران رو بخوای راه اندازی کنی حداقل قرارداد چند ساله ببندی و همه شرایط رو بسنجی. مهمتر از آشپزیه، مهمتر از غذای خوب دادن دست مشتریه. حالا از حالا بعد میخوایم با هم دیگه مسیری که قراره بریم از نحوه قرارداد بستن، از جذب نیرو، از ساختار آشپزخونه که چه ویژگی‌هایی باید داشته باشه میخوام با شما عزیزان به اشتراک بذارم، چون قرار 0 تا 100 راه اندازی رستوران رو با هم دیگه ببینیم.